رتبه 9 کوین مارکت کپ سریع و چالاک مثل آواکس. سلام به همه همراهان کانال یوتیوب خبرچین. من صبحان اسلامی هستم و امروز 4 اسفند ماه 1402 با یک ویدیو دیگه در خدمتتون هستم. این اولین ویدیو از سری ویدیوهای تحلیل اختصاصی آلت کوین هاست و توی این ویدیو میخوایم به آواکس بپردازیم، رتبه 9 کوین مارکت کپ. ابتدای توضیحات مختصری در مورد خود پروژه بدیم، ببینیم که پروژه به چه شکل هست و بعدتر صحبت‌های مفصل‌تر رو میخوایم روی چارت در مورد آواکس داشته باشیم و میخوایم بررسیش بکنیم شرایطش رو، چه در کوتاه مدت، میان مدت و بلند مدت، ببینیم که آیا گزینه مناسبی میتونه باشه در ادامه برای اینکه بخوایم روش ترید بکنیم یا اینکه برای سرمایه گذاری و هولد در سبدمون داشته باشیم یا نه. پس تا پایان ویدیو همراه ما باشید تا پاسخ همه این سوالات رو بهتون بدیم. با ما همراه باشید. خب بریم سراغ آواکس. ابتدا از سایت کوین مارکت کپ شروع میکنیم. به لحاظ مارکت کپ رتبه 9 رو داره و به لحاظ حجم 24 ساعت گذشته رتبه 19 رو در حال حاضر داره. تقریبا 1% تو 24 ساعت گذشته افزایش حجم داشته. در مورد توتال ساپلای، ماکس ساپلای هم اینجا توضیحاتی رو داریم که 720 میلیون ماکس ساپلایش هست و اگر بریم پایینتر به دیتاهای پایینترش رو هم بخوایم با هم دیگه بررسی بکنیم، در حال حاضر قیمتش ملاحظه میکنید حدوداً $35 هستش و اگر بریم پایینتر خب توی صرافی‌های متفاوتی هست. تقریبا میتونیم بگیم تو تمام صرافی‌های اسم و رسمدار و سایر صرافی‌های درجه 2 و 3 ما میتونیم آواکس رو پیدا بکنیم. تگ هایی هم در قسمت توضیحات خود سایت کوین مارکت کپ داره که تری اروز کپیتال پورتفولیو یکی از به قول اینوستورها یا سرمایه‌گذاران مجموعه آواکس هست که بسیار هم معروفه. اما شرایط کلیش رو بخوایم نگاه بکنیم، در بولران قبلی برای ما یک سقف حدوداً $130 رو ثبت کرده. به لحاظ خود شبکه و به لحاظ تایید تراکنش ها سرعت بسیار بالایی داره. شبکه اصلی خودش رو سال 2020 راه اندازی کرده. به ادعای خودشون میتونن 4500 تراکنش رو در ثانیه تایید بکنن که عدد بسیار بزرگیه. شبکه یک شبکه بسیار مقیاس پذیر هستش، از کلیه ابزارهای که روی شبکه اتریوم هست پشتیبانی میکنه و یک بستر مناسب و امن برای قراردادهای هوشمند و برنامه‌های غیر متمرکزه. آواکس یکی از پروژه هایی هست که برای رفع نواقص بیت کوین اومده و اهداف مختلفی رو تا اینجا دنبال کرده که میتونیم توی قسمت خود سایتشون و توی شبکه‌های اجتماعی مختلفشون این موارد رو دنبال بکنیم. اگر بخوایم یه سری به سایتشون بزنیم خب میتونید اینجا موارد بسیار زیادی رو ببینید، از جمله حالا قسمت‌های مختلفی هم داره که حالا ما خیلی نمیخوایم توی این ویدیو در موردشون ریز بشیم و فاندرها و صحبت‌هایی که در مورد پروژه آواکس شد. افراد معروفی هستند و افرادی که پشت این پروژه هست و به نوعی جزء تیم این پروژه حساب میشن. همه این افراد داره تجربه و سابقه بسیار زیادی توی حوزه کریپتوکارنسی و توی پروژه های مختلفی از جمله خود بیت کوین بودن و اینجا میتونید خیلی موارد بسیار زیادی رو دنبال بکنید. نکته ای که باید حتما بهش توجه داشته باشید خود اکوسیستم آواکس هستش که میتونید پروژه هایی که روی اکوسیستم آواکس هستن رو با یه سرچ ساده پیداشون بکنید. حالا من یک عکس رو اینجا براتون آوردم که میبینید توی حوزه های مختلف پروژه های مختلفی رو در حال حاضر داره. این قسمت رو هم میتونیم نگاه بکنیم، از قسمت ولت، دیفای، NFT و گیمینگ میتونیم پروژه بسیار متنوعی رو ببینیم. توی خود سایت کوین مارکت کپ میتونید برید به قسمت آوالانچ اکوسیستم و توکن هایی که روی اکوسیستم آواکس هست رو ملاحظه بکنید.
حالا اگر از معروفاش بگذاریم که USDT و لینک و حالا بقیه باشن، میتونیم پروژه های مختلفی رو اینجا ببینیم، از جمله FXS، از جمله جو که جزء پروژه هایی هستن که میتونن در ادامه و در سالهای آینده و همینطور همین امسال یعنی 2024 رشد خوبی رو ازشون ببینیم. سعی میکنیم توی ویدیوهای متفاوتی در موردشون صحبت بکنیم. پروژه استارگیت فایننس یا SDG که حالا به لحاظ تکنیکالی بارها و بارها در موردش صحبت کردیم و پروژه های دیگه‌ای که روی اکوسیستم آواکس هست که میتونید خیلی مفصلتر از خود سایت کوین مارکت کپ یا خود سایت کوین گیکو اونها رو برین و ملاحظه بکنید. یک سایت دیگه هم هست تحت عنوان آواکس پراجکت که میتونید اونجا هم دنبال پروژه‌هایی که روی اکوسیستم آواکس هستن بگردید. میتونید موارد مختلفی رو که اینجا وجود داره انتخاب بکنید و روشون سویچ بکنید. پروژه‌های مختلفی که وجود داره رو بهتون نمایش میده که میتونید بعداً برین حالا اون پروژه ها رو بررسی بکنید. خب بریم سراغ چارت آواکس. شرایط آواکس رو بررسی بکنیم، هم در کوتاه مدت، هم در میان مدت و هم در بلند مدت، ببینیم که شرایطش به چه شکله. خب یه سقف تقریبا $148 رو اینجا داشتیم برای آواکس و بعدتر نزول و خب بعد از اینکه این فشردگی اینجا اتفاق افتاد که اگر بیایم توی تایم فریم هفتگی میتونیم خیلی واضح تر ببینیمش، آواکس با یک رشد خیره کننده خودش رو حدوداً رسوند به حوالی $50 و دقیق تر حوالی 49.89 که رشد بسیار خوبی بود. اما اگر از همون تایم فریم ماهانه بخوایم بهش نگاه بکنیم و شرایطش رو با هم دیگه بررسی بکنیم، یک سطحی رو ما اینجا داشتیم که نیاز بود برای ادامه کار و حتی برای شروع روند صعودی این سطح رو ما رد بکنیم که با 2 تا کندل ماهانه خوب و یک کندل ماهانه بعدش تونستیم این سطح رو به راحتی رد بکنیم که این اتفاق خیلی خوب روی چارت آواکس بود. و من خاطرم هست توی ویدیوهایی که در مورد آلت کوین ها صحبت می کردیم یک تقریبا خط روند نزولی رو برای آواکس در نظر داشتیم توی تایم فریم هفتگی و تقریبا حوالی 11.90 خورده‌ای بود که در موردش صحبت کردیم. گفتیم که یک گزینه خوب میتونه باشه برای خرید و اگر که میتونید یه مقدار ریسک پذیر باشید میتونید این حوالی خرید داشته باشید که یکی از خریدهای خوبمون هم بود و خیلی سریع به سود نشست و تونست خیلی سریع سود خیلی خوب رو بهمون بده. اما در ادامه و توی تایم فریم هفتگی بعد از اینکه یک ساعتی که مال تایم فریم دیلی بود و تونستیم این ساعت رو بهش نفوذ داشته باشیم، میتونستیم یک نقطه ورود خیلی خوب روی این حمایت تایم فریم هفتگی داشته باشیم، یعنی حدوداً یک باکس با کف حدوداً 18.8 تا تقریبا حدوداً $24.5 که قیمت به این محدوده نرسید و زودتر چرخش ایجاد شد و به سمت بالا مجددا حرکت کردیم. اما همچنان این محدوده فعلا میتونه برای ما یه نقطه ورود خیلی خوب باشه، میتونید این محدوده رو در نظر داشته باشین. و اما اگر بریم توی تایم فریم دیلی، این همون سطحی است که در موردش صحبت کردیم، سطح حدوداً 46.25 که قیمت بعد از اینکه از این سطح رد میشه وارد یک اصلاح میشه. ما اینجا یک سطح حمایتی خوب رو هم اینجا داشتیم، البته برای ما بهتر و به قول بگیم آرمانی تر بود که روی این سطح خریدمون رو انجام میدادیم، اما در نهایت این چرخش توی این حوالی برای ما اتفاق افتاد. توی یک ویدیو دیگه که مجددا داشتیم در مورد آواکس صحبت میکردیم همچنین خط روندی رو براش در نظر داشتیم، شکسته شد، پول بک بهش تکمیل شد و به سمت بالا حرکت کرد. اما سوالی که اینجا مطرحه اینه که تو شرایط فعلی آیا نقطه ورودی برای آواکس وجود دارد یا خیر؟ 2 تا نقطه ورود رو میتونیم در شرایط فعلی برای آواکس در نظر بگیریم. محدوده اولی که در موردش صحبت کردیم حوالی حدوداً $24.5 تا 24.8 میتونه برای ما یه محدوده خوب برای ورود به ارز آواکس باشه. اما تو شرایط فعلی ممکنه که ما این محدوده رو نبینیم، یا بهتره بگیم که شانس دیدن این محدوده در شرایط فعلی برای آواکس یه مقدار پایینه.
و اما اگر بخوایم یک محدوده دیگر رو برای ورود به آواکس برای سرمایه گذاری در نظر بگیریم، میتونیم همین محدوده رو برای آواکس در نظر بگیریم، یعنی همین کندل دوجی که اینجا داریم میبینیم که بعدتر تونسته ما یک سقف جدید رو به همون بده و ما این سطحی که برامون اهمیت داشته رو رد بکنیم. پس همین حوالی میتونه یک جای مناسب برای خرید آواکس به اندازه یک پله باشه و در صورتی که پایینتر به همون نقطه ورود بده میتونه محدود $24-25 یک نقطه ورود دوم برای ما باشه که بتونیم خریدمون رو روی آواکس تکمیل بکنیم. پس خیلی خلاصه و جمع‌بندی همین حوالی، یعنی حدوداً حوالی $35-36 میتونه یک نقطه مناسب برای ورود به ارز آواکس باشه و بعدتر ناحیه حمایت هفتگیمون هست، یعنی همون محدوده حدوداً $24-25 که دو تا نقطه ورود خوبه. البته ناحیه دوم رو احتمال اینکه تو شرایط فعلی بازار ببینیم یه مقداری کمه، پس میتونیم اینجا یک پله ورود داشته باشیم و ببینیم در آینده چه اتفاقی میفته. در کوتاه مدت فعلا میتونیم منتظر واکنش این سطح، یعنی همین محدوده‌ای که وجود داره باشیم، ببینیم که این روند نزولی که تا اینجا پایین اومده به چه شکل عمل میکنه و در کوتاه مدت در صورتی که ما اینجا چرخشی رو داشته باشیم که فعلا هم حالا توی این کندل روزانه اتفاق افتاده، میتونیم دو تا تارگت رو برای خودمون در نظر داشته باشیم. تارگت اولمون محدوده $43 و تارگت دوممون محدوده $50 میتونه برای ما باشه که البته اگر این اتفاق بیفته دیگه عملا ما اون نقطه دوم یا محدوده دوم خریدمون دیگه برامون فعال نمیشه. اما اگر بخوایم در مورد تارگت های بالاتر آواکس صحبت بکنیم و شرایط آواکس رو بخوایم در تایم فریم حالا دیلی و هفتگی و البته یک تارگت میان مدتی هم برای آواکس در نظر بگیریم به عنوان گام بعدی حرکتی آواکس، میتونیم ناحیه حدوداً $75 تا $90 رو برای آواکس در نظر بگیریم. توی تایم فریم دیلی این محدوده‌ای هست که ما بعد از افت و خیز بسیار زیاد وارد یک حرکت شارپ نزولی شدیم و این محدوده نیاز هست که برای ادامه حرکت آواکس در تایم فریم های بالا پاکسازی بشه یا حداقل اینکه یک بار مصرف بشه. اما اگر بخوایم در مورد تارگت های بالاتر و اعداد بالاتر برای آواکس صحبت بکنیم، طبیعتاً سقف قبلی برای تمامی ارزهایی که در حال حاضر وجود دارن و جزء 50 ارز یا 100 ارز برتر مارکت هستن، طبیعتاً سقف‌های قبلیشون میتونه برای ما تارگت های بلند مدت باشه. این نکته‌ای که باید توجه بهش بکنید این هستش که میتونن اینها تارگت های بلند مدت ما باشن و ممکنه هفته ها یا ماه ها طول بکشن. فعلا ما یه تارگت میان مدت برای آواکس داریم، همون محدوده $76 تا $90 هست تا ببینیم اونجا چه اتفاقی برای آواکس میفته. تارگت هایی که میتونیم برای بولران و برای سقف های بالاتر از سقف قبلی، یعنی همون حوالی حدوداً $146-7 در نظر بگیریم، اولیش میتونه محدوده حدوداً $230 و بعدتر میتونیم محدوده حدوداً $580 تا $90 رو برای آواکس در نظر بگیریم. نکته‌ای که در مورد این دوتا تارگت موجود هست اینه که طبیعتاً ما در این راهی که قرار هست طی کنیم تا بالا نوسانات خواهیم داشت، اصلاح‌های سنگین خواهیم داشت. قطعاً جاهایی از مارکت و شرایط‌هایی از مارکت نیاز هست که ما روی آلت کوین ها سیو سود انجام بدیم، مجددا تو نقاط بهتر وارد بشیم. چه بسا خیلی خوب بود که ما همین حوالی که وارد شده بودیم، یعنی تقریبا تا اینجا که میرفتیم حدودا میشد 300% و بعدتر ما از همین حوالی تقریبا تا اینجا حدودا 42-43% اصلاح کردیم و این خیلی خوب بود که ما این حوالی سیو سود خودمون رو انجام میدادیم، مجددا روی این کف یا اینجا منتظر میموندیم وارد میشدیم یا به صورت پله‌ای توی این اصلاح وارد میشدیم تا به سمت اعداد بالاتر. پس خیلی خلاصه توی تایم فریم دیلی برای کوتاه مدت فعلا انتظار واکنش از این سطح رو میتونیم داشته باشیم.
برای خرید میان مدت و بلند مدت دو تا محدوده مناسب خرید رو داریم. یکیش همین محدوده حوالی 35 تا 36 دلار که در حال حاضر قیمت اونجا قرار داره و محدوده دوممون که احتمال تاچ شدنش خیلی پایینه برای ما، حدوداً حوالی 24 تا 25 دلاره. طبیعتاً محدوده و تارگتی هم که برای میان مدت در نظر داریم حوالی 75 تا 90 قطعا جای خواهد بود که نیاز هست ما یا کل پوزیشنی که داریم و یا مقدارش رو حتما سیو سود بکنیم، بعدتر میتونیم تو نقاط بهتر وارد بشیم. اما اگر قصد خرید بلند مدت رو دارین، بدید 6 تا 1 سال و بیش از این اعداد رو قصد دارین که خریداری کنید و هولد بکنید، میتونید همین حوالی و پایینتر یکی از گزینه‌های خوب برای خریدتون باشه و تارگت اول ما حوالی 75 تا 90 و تارگت دوممون هم میتونه حوالی سقف قبلی یعنی محدوده حدوداً 126 دلار باشه و بعدتر اعداد بالاتر. طبیعتاً در هر پله سیو سود فراموش نشه. بازار اصلاحایی رو خواهد کرد و آلت‌ها هم اصلاحای عمیق‌تری رو خواهند کرد. طبیعتاً اینجا میتونه گزینه مناسب برای سیو سود باشه. بعدتر توی واکنش‌های برگشتی و اصلاحی میتونیم اونجا مجددا وارد بشیم به قصد اعداد بالاتر. پس این نکته رو هم در مورد آلت کوین ها فراموش نکنید. توی این ویدیو و توی کامنت ها برامون بنویسید که ارز بعدی که قرار هست در موردش صحبت بکنیم کدوم ارز باشه. امیدوارم که از این ویدیو لذت کافی رو برده باشین. خدا نگهدار.